خدایا، تو خدای من هستی، من مشتاق تو هستم. مانند یک زمین خشک، سوزان و بی آب، با تمام وجود خود تشنه توام. عطا فرما که به جایگاه مقدس تو داخل شوم و قدرت و جلال تو را ببینم. محبت پایدار تو برای من شیرین تر از زندگی است. بنابراین تو را ستایش می کنم. تا زنده ام از تو سپاس گذارم و دست دعا به درگاهت بلند می کنم. جان من سیر خواهد گردید و زبانم سرودهای شاد برای تو خواهد سرود. شبها وقتی که به بستر خود می روم، تو را به یاد می آورم و تمام شب درباره تو تفکر می کنم. زیرا تو مددکار من بوده ای و در سایه بالهای تو سرود شادی می سرایم. من به تو متکی هستم و دست تو مرا محافظت خواهد کرد.